میدونستید یک پادشاه از دل تاریخ اومد معادلات قدرت رو برای همیشه عوض کرد؟ کسی که با یک ارتش کوچیک دوتا از بزرگترین امپراتوری های اون زمان رو مثل آب خوردن شکست داد. از نبرد خونین با لیدی و کرزوس مغرور تا فتح شگفت‌انگیز بابل و پایان دادن به حکومت 1000 ساله. این داستان ظهور یک رهبره، یک جنگجوی بیباک و یک سیاستمدار زیرک. کوروش کبیر. سلام دوستان، به سایه شمشیر خوش اومدید. اینجا جاییه که تاریخ زنده میشه. نبردهای سرنوشت ساز دوباره نفس میکشن و استراتژی‌های جنگی از دل گذشته بیرون میان. از حماسه‌های تاریخی گرفته تا رازهای پنهان جنگ‌های بزرگ. همه رو با یک نگاه متفاوت بررسی میکنیم. یه زمانی وقتی که قدرت‌های گنده توی خاورمیانه یکیتاز بودن، یهو اوضاع عوض شد. سال 612 پیش از میلاد دیگه غرور آشوریا شکسته شده بود و همون موقع یک امپراتوری جوان و خیلی قوی توی شرق داشت جون میگیره و قرار بود همه چیز رو تغییر بده. سال 559 پیش از میلاد کوروش هخامنشی تخت‌نشین شد. کی فکرشو میکرد پسری که قرار بود به دستور پدر بزرگش آستیاگز شاه ماد کشته بشه یه همچین سرنوشتی داشته باشه. ولی خب انگار خدا خواسته بود و کوروش با هوش و ذکاوتش از همه خطرها جون سالم به در برد. توی 7 سال ایلام رو فتح کرد و خودش رو آماده کرد تا با مادها که اون موقع خیلی قوی بودن شاخ به شاخ بشه. آخرش هم سال 550 پیش از میلاد تو 3 تا از جنگ‌های پشت سر هم با مادها اونا رو شکست داد. با فتح اکباتان رسما آقا بالا سر ایران شد. اون موقع کوروش 3 تا چیز مهم داشت: جمعیت زیاد ایرانی‌ها، زمین‌های پهناور و یک ارتش واقعی. مورخان میگن که هوخشتره شاه بزرگ ماد پایه‌های این ارتش رو ریخته بود. حدود سال 625 پیش از میلاد چوپونای جنگجوی ماد رو تبدیل کرده بود به یک سپاه منظم و کاربلد. اونا میتونستن آشوری‌های مغرور رو شکست بدن. حالا دیگه این ارتش قوی افتاده بود دست کوروش و معلوم بود میخواد دنیا رو عوض کنه. کوروش برعکس پدر بزرگش از اوضاع دنیای اون موقع خبر داشت. میدونست که یه سری قدرت‌های جدید دارن سر کله‌شون پیدا میشه و اگر زودتر جلوشون گرفته نشه دیر یا زود واسه ایران دردسر درست میکنن. وقتی که قدرت‌های بیرون نهرین مخصوصا آشور رو به زوال رفتن، حدود سال 560 پیش از میلاد تو شرق نزدیک یک سری قدرت‌ها مثل لیدیه تو ترکیه امروزی، مصر، یونان، کارتاژ و امپراتوری بابل داشتن قد علم کردن. بین اینها لیدیه و بابل از همه خطرناکتر بودن. لیدیه با پیاده نظام بی‌نظیرش و بابل با پول و قلعه‌های محکم. هر دوشون هم حس کرده بودن که کوروش داره واسه شون شاخ و شونه میکشه. سال 548 پیش از میلاد کوروش یهو زد به جنوب امپراتوری بابل و آشور رو ازش جدا کرد. این اولین ضربه درست حسابی بود به اتحاد لیدیه و بابل. فتوحات پشت سر هم کوروش مرزهای شرقی لیدیه تو آسیای صغیر رو داشت می‌لرزوند. سال 546 پیش از میلاد لیدیه دست کرزوس بود، یک شاه پولدار و قدرتمند. مورخان میگن لیدیه اون موقع شده بود مرکز تجارت دنیای غرب و هیچکی حریفش نبود. پول زیاد و سربازای جنگی بی‌نظیر کرزوس رو انداخت توی فکر که جلوی پیشرفت کوروش رو بگیره. تونست نظر خیلی از شاهان و شورشی‌های اون زمان رو عوض کنه و همشون رو راضی کنه که واسه جنگ با کوروش نیرو جمع کنن. اول رفت سراغ بابلی‌ها و باهاشون رفیق شد. نبونید شاه بابل هم باهاش همراه شد. فینیپی‌ها و یونانی‌ها هم پشت سر کرزوس وایسادن و حتی فرعون مصر یک لشکر 120,000 نفری واسش فرستاد. انگار همه چیز آماده بود که کوروش رو بزنن زمین. بهار سال 546 پیش از میلاد سپاهیان متحد به رهبری کرزوس
از رود هالیس رد شدن و زدن به قلب امپراتوری کوروش. اونا تا ارمنستان پیش رفتن. اون موقع کوروش که در پایتخت امپراتوری خودش بود، خبر رسید که بابلی‌ها تو جنوب هم دارن یه کارایی میکنن. شاهنشاه بزرگ گیر افتاده. امپراتوریش داشت از دست میرفت. ولی کوروش تصمیم گرفت جنگ رو توی شمال دنبال کنه. با یک سپاه راه افتاد طرف شمال، از دجله رد شد، اربیل رو فتح کرد و حران شهر مهم بابل تو شمال رو هم گرفت و یهو سر و کله‌اش توی کیلیکیه پیدا شد. این حرکت سریع و برق‌آسا لیدیه رو مستقیما تهدید کرد. سپاهیان متحد که از این حرکت غافلگیر شده بودند، زود خودشون رو رسوندن جنوب رود هالیس، نزدیک شهر پتریا، تا با سپاه ایران روبرو بشن. لحظه‌های سرنوشت‌ساز رسیده بود. یک جنگ حسابی تو راه بود. بهترین تعریف این جنگ رو از زبون ژرار اسرائیل بشنوید. سپاهیان لیدی یه جور نبودن و تا اون موقع اصلاً با هم نجنگیده بودن، ولی برعکس ارتش کوروش پر از شور و شوق بود. سوار نظام قریب و 10,000 تا سرباز جون برکف که به سپاه جاویدان معروف بودن، با 100 تا عرابه داستار که میتونستن پیاده نظام دشمن رو درو کنن. شده بودن 2 تا بازوی مرگبار ارتش ایران. تصور کنید سپاه بزرگ و پرتعداد متحدان که فکر میکردن به خاطر آدمای زیادشون حتما پیروزن، وقتی با ماشین جنگی کوروش روبرو شدن چجوری جا خوردن. عرابه‌هایی با اسب‌های زره‌پوش و سوارانی که تو برجک‌های فولادی قایم شده بودن، فقط منتظر یک دستور بودن تا داس‌های مرگبارشون رو به حرکت در بیارن و دشمن‌ها رو مثل گندم درو کنن. اسرائیل می‌نویسه این عرابه‌ها یک پیشرفت خیلی مهم تو سلاح‌های جنگی بودن و باعث برتری کوروش توی جنگ‌ها می‌شدن. ولی این همه قدرت کوروش نبود. شترها با 2 تا کماندار روی پشتشون کنار سوارای دلیر مادی، همشون با یک نظم عجیب آروم و منتظر حرکت دشمن بودن. سپاهیان کرزوس بعد از اینکه از شوک اول در اومدن، مثل 2 تا چنگال بزرگ حمله کردن طرف ایرانی‌ها. دو طرف سپاه لیدیه از هم باز شد، انگار می‌خواستن سپاه ایران رو دور بزنن. وسط هم ستون‌های بلند پیاده نظام و سوار نظام متحدان راست رفتن طرف سپاه کوروش. این جور آرایش که امروز بهش میگن تاکتیک احاطه، معمولاً وقتی استفاده میشه که یک طرف تعداد آدماش خیلی بیشتر باشه. تو این جور مواقع نیروهایی که بهشون حمله میشه یا میترسن یا ای که اگر مقاومت کنن احتمال قتل عامشون زیاده. ولی این دفعه هیچ کدوم از این اتفاقا واسه سپاه کوروش نیفتاد. به دستور کوروش سپاه ایران راه افتاد. مورخان میگن که 2 تا سردار ایرانی به نام کریز انناس و آرشام، یکی سوار نظام و یکی دیگه سرپیاده نظام، با یک سرعت باور نکردنی خودشون رو رسوندن به طرف راست سپاه کرزوس. این حرکت یهویی هدف ضعیفتر سپاه لیدیه رو حسابی تحت فشار گذاشت. تلاش قلب سپاه لیدیه واسه رسیدن به کوروش بیفایده بود و خود شاه هم با سپاه زد به طرف راست لیدیه و همزمان طرف چپشون رو هم درگیر کرد. حالا که سپاه لیدیه به هم ریخته بود، نوبت عرابه‌های داسدار رسید که صفای به هم ریخته دشمن رو درو کنن. مصری‌هایی که یه سری جاها تونسته بودن توی صفای ایرانی‌ها نفوذ کنن، آخرش به خاطر پایداری پارسی‌ها عقب نشستن. بزرگی سپاه متحدان باعث شد که زیادی مقاومت کنن، ولی آخرش این جنگ خونین به شکست اونا تموم شد. 10,000 تا سرباز لیدیایی، مصری و بابلی توی میدون جنگ افتادن. شکست کرزوس تو منطقه کاپادوکیه متحدانش رو چنان ترسوند که با شنیدن وعده‌های کوروش یهو پشتش رو خالی کردن. این هنر دیپلماسی کوروش بود. وقتی که مصر و بابل از میدون جنگ رفتن، کرزوس تنها موند.
اون که فکر میکرد کوروش تو زمستون جنگ نمیکنه، یک راه طولانی رو رفت و رسید به سارد، پایتخت لیدیه، تا بهار سال بعد با کمک متحدانش دوباره بجنگه. ولی کوروش یک استراتژیست بی‌نظیر بود. اون برعکس شاههای دیگه فقط دنبال طلا و اسیر نبود. اون آینده رو میدید. میدونست کرزوس با اون همه پولی که داره دیر یا زود دوباره تو آسیای صغیر شاخشونه میکشه و بابلیا هم طرفش رو میگیرن. پس بدون اینکه وقت رو تلف کنه و با اینکه سپاهیانش خسته بودن و راه طولانی بود، با یک سرعت عجیب خودش رو رسون به سارد. کرزوس که یه زمانی با کمک سپاههای متحد بزرگترین نیروی جنگی دنیای قدیم رو جمع کرده بود، حالا در حالی که مصری‌ها و بابلی‌ها تنهاش گذاشته بودن و یونانی‌ها هم فکر می‌کردن که شکست خورده، مجبور شد بیرون دروازه‌های سارد توی دشت بزرگ با کوروش بجنگه. ولی اون هنوز یک امید داشت: سوار نظام لیدیه. سوارای لیدی میخواستن با یک حرکت دورانی سریع پیاده نظام کوروش رو از بین ببرن و عرابه‌هاش رو بی اثر کنن. خبر نداشتن که تدبیر کوروش این آخرین فرصت رو هم ازشون گرفت. شترهای ایرانی باعث رم کردن اسبای لیدیه شدن و توی جنگ نابرابر و مرگبار هزاران سوار لیدی که حتی از اسباشون هم خبر نداشتن، شجاعانه پیاده به جنگ ادامه دادن و سعی کردن مقاومت کنن. ولی افسوس واسه کرزوس و آدماش توی جنگ مرگ و زندگی شجاعت به تنهایی کافی نبود. داس عرابه‌ها و تیرای شترسوارا میدون جنگ رو تبدیل کرد به یک قتل عام حسابی. فقط تعداد کمی از نیروهای کرزوس تونستن با جنگ و گریز برن پشت دیوارهای شهر. سارد دیوارهای بلند و محکمی داشت و کوروش نمیخواست وقتش رو واسه محاصره طولانی تلف کنه. پس دستور داد هرچه زودتر یک راه واسه رفتن تو شهر پیدا کنن. وقتی لیدیه در سال 546 پیش از میلاد نابود شد، بابلی‌ها با نگرانی ولی بی حرکت فقط تماشا میکردن. این نابودی شروع یک جنگ دیگه بود. جنگی که بیشک تعیین کننده بود، ولی همه میدونستن کوروش هیچ جنگی رو شروع نمیکنه مگر اینکه مطمئن باشه برنده است. کوروش تو سالهای 545 تا 540 پیش از میلاد همین جور فتوحاتش رو ادامه میداد. سقوط سرزمین‌ها و شهرهای مهم خاورمیانه مثل دمشق و فلسطین با فتح کامل ایران، آسیای صغیر و جنوب بین‌النهری باعث شد امپراتوری بابل کامل محاصره بشه. این امپراتوری آخرین بازمانده قدرت‌های معروف بین‌النهرینی بود که از 4000 سال پیش مونده بود. ولی برج‌های بابل دست نیافتنی به نظر می‌رسیدند. سال 540 پیش از میلاد کوروش که دیگه تقریباً همه تمدن‌های غرب آسیا رو گرفته بود، از دجله رد شد. دیگه آخرای تاریخ تمدن‌های کهن بود. اولین سپاه بزرگ بابل که توسط بلشسر پسر امپراتور بابل جمع شده بود، توی جنگ درست و حسابی کنار دجله به اسم اوپیس از ایرانی‌ها شکست خورد. مورخا میگن تو این جنگ چون ایرانی‌ها خیلی قوی بودن، تعداد زیادی از سپاه بابل نجنگیده رفت طرف ایرانی‌ها و بقیه بابلی‌ها هم بیشترشون یا کشته شدن یا جنازه‌هاشون کنار دجله موند. کوروش قبل از فتح بابل هنوز شهر بزرگ سیپار کنار فرات رو داشت و بعد از فتح اون رسید به دیوار معروف به دیوار ماتار نزدیک شهر افسانه‌ای بابل. اون که نمیخواست وقتش رو تلف کنه، سعی نکرد شهرهای جنوب بین‌النهرین رو هم بگیره، بلکه عاقلانه فکر کرد که فتح بابل یعنی فتح کل منطقه. پس شهر رو کاملا محاصره کرد، ولی دژهای بابل با همه دژایی که ایرانی‌ها تا اون موقع دیده بودن فرق داشت. دیوارهای دفاعی به طول 17 کیلومتر با راهروهایی به عرض 7 متر پشتیبانی می‌شدند. 8 تا دروازه اصلی شهر هم هر کدوم برج‌های بزرگی داشتند که بین اونها دروازه ایشتار با 25 متر ارتفاع و 4 تا برج از بقیه بزرگتر بود. علاوه بر این رود فرات هم یک قسمت بزرگ از بابل رو محافظت میکرد و آبش اونقدر تند بود که نمیذاشت هیچ مهاجمی وارد بشه. ولی کوروش یک نقشه جالب کشید.
اون برعکس خیلی از سردارهای اون زمان تصمیم نگرفت با 10,000 تا سرباز و صدها ماشین جنگی تو آتیش و خون به فتح این دژ قدیمی بره، بلکه به جای اون راه سخت و پرتلفات فقط سعی کرد با کندن گودال و عوض کردن مسیر رود فرات فشار آب رو کم کنه. وقتی که آب توی مسیر قدیمی کم شد، سپاه ایران از همون راه رفت داخل بابل، در حالی که سپاهیان بابلی پشت دیوارهای قلعه و به امید امنیت تو خاک بلشسر داشتن خوش میگذروندن. 40,000 تا سرباز برگزیده ایرانی به همراه کوروش یهویی از پای دیوار بابل ریختن داخل کاخ. سرعت رفتن ایرانی‌ها اونقدر زیاد بود که نگهبانای کم و پراکنده دژها نتونستن خودشون رو به موقع آماده کنن. داستان سقوط بابل بی‌شباهت به سقوط تروا نبود. سربازهای بابلی با لباسهای معمولی یکو خودشون رو روبرو دیدن با 10,000 سرباز هوشیار و آماده ایرانی و توی جنگ کوتاه و بی امید شکست خوردن. سپاه کوروش تو پاییز سال 539 پیش از میلاد امپراتوری بابل رو واسه همیشه از جمع قدرت‌های تأثیرگذار بیرون کرد و به یک دوره 1000 ساله امپراتوری‌های آشوری بابلی خاتمه داد. نکته عجیب توی فتح بابل دستور کوروش واسه جلوگیری از خراب کردن شهر و کشتن مردم بود، چیزی که مردم بابل و دنیای اون روز اصلا فکرشو هم نمی کردن. سقوط 2 تا قدرت بزرگ اقتصادی و نظامی اون زمان تو کمتر از 6 سال این حقیقت رو به همه نشون داد که پیشرفت نظامی ایرانی‌ها که از نیمه قرن قبل شروع شده بود حالا دیگه داره خیلی سریع رشد می‌کنه. خیلی ممنونم که تا اینجا همراه بودید. اگر از این سفر در گذشته لذت بردید و دوست دارید بیشتر درباره تاریخ بدونید، کانال رو سابسکرایب کنید. با زدن دکمه زنگوله مطمئن بشید که هیچ داستان تاریخی رو از دست نمیدید. تا ویدیوی بعدی تاریخ رو زنده نگه دارید. متشکرم.